بسم الله الرحمن الرحیم. سلام علیکم و رحمت الله. به درس دیگری برنامه اکسل خوش آمدید. و این درس هم مجموعه از درس های فلترز هست و باز هم فلترز کار میگیریم، اما این دفعه هدف تاریخ انتخاب میکنیم که تاریخ چی موضوع دست خود داره. در قدم نخست شما ببینید که چون من فلترز آن میکنم، بسیار ساده. شما کلیک ماوس میکنین و کنترل شیفت ال، شارتکتی هست که در ویدیو قبلی شما دیدین، کنترل شیفت ال آن و آف، یا روی سورس میریم و فلتر آن آف میکنیم. اما سوال اینجاست که آیا با یک رایت کلیک ماوس ما میتونیم مستقیم فلتر کنیم؟ بله، خوب دقت ببینید. فرض مثال من میخوام کل شاگردایی که مثلا MIT پروگرام از خود دارن اونا بده که با ما فلتر شود، کلیک راست ماوس میکنم میرم در فلتر و فلتر بای سلکتد سلز ولیو رو سلکت میکنم و حال ببینید که فقط شاگردایی که MIT میخوانه کلش دیگه لیست کنترل زی میکنم و حال فرض کنید که یک تاریخ مشخص هم میخوایم. پس میم این تاریخ 12/21 کلیک راست ماوس و فلتر اگر دوپلیکیت داشت هم معلوم میشه. خب خیر، بازم من بای ولیو سلکت میکنم و با ما یک تاریخ آمد اسد BBA و دی وقت امتحان داره. خب اگر بخوام این فلتر رو غیب کنم یا غیر فعال کنم، کلیک راست ماوس و میتونم در فلتر بیایم و کلیر استفاده کنم و همچنین ری اپلای شما دیدین. اگر کدام فلتری هست که شما اپلای یا اجرا کردین و دیتای نو آمده، ری اپلای استفاده کنین. خب فعلا پیش میریم سوی تاریخ. چیزی که در قسمت نمبر و تکست شما متوجه نشدین، ببینید در بخش نمبر اگر کلیک ماوس کنیم، نمبر greater than equal to top 10، این همه چیزایی هست که شما در conditional formatting دیدین. و در بخش تکست همچنان چیزی بود، در تکست conditional formatting تقریبا این چیزا بود که مثلا یه چیز باشه نباشه، شروع شه با یک کلمه، ختم شه با دیگه کلمه، چیزی در داخلش موجود باشه، چیزی موجود نباشه. اما تاریخ ما سیستمش خیلی فرق میکنه و چیز نو خواهد بود. حالا ببینید که چقدر چیزا ما در دیس داریم. اول شروع میکنیم equals to. ما شما میتونیم مستقیم یک تاریخ کلیک راست ماوس کنیم، در فلتر بریم و selected value بگیریم. اما یک تکنیک دیگه هم هست، کنترل زی میکنم اندو کنم و همین تاریخی که دیگه هست میره کپی بگیرم، کنترل سی و برم دی فلتر کلیک ماوس کنم و باش بگیم که equals to، یعنی مساوی با یک تاریخ مشخص و پرسش کنم این تاریخ اوکی و همون تاریخ با ما فلتر میشه، چون تاریخ هایی که اینجا نشته کردیم کلش یونیک است و هیچ دوپلیکیت یا تکراری نیست. با ما یک ردیف آمد، اگر تکراری می بود دو ردیف یا ده ردیف هم می آمد. خب با فعلا کلیر میکنیم، کلیک راست ماوس در فلتر و کلیر و حال باز میم اینجا و آل آپشن دیگری داریم اسمش از بیفور. و اگر باز ما اون تاریخ پیست کنم، هر تاریخ که قبل از 12/22/2022 باشه، خیلی خوب اوکی کنم، اما تاریخ ها میاد. و چیزی که قابل ذکر است و خوب به دقت متوجه باشین که سیستم تاریخ ما در کامپیوتر طور ست شده که اول ماه هست، سپس روز، سپس سال هست. پس اشتباه نشه، گاهی ما 15 در 12 میگیریم که نتیجه نمیده و تاریخ حساب نمیشه. متوجه باشین. خب میریم کلیر میکنیم دوباره سورت و کلیر و باز میریم دیگه کلیک ماوس و میتونم در دیت فیلترز بیام و آفتر سلکت کنم و بعد از یک تاریخ مشخص، فرض مثال بازم پیست کنم و 12/22 هست، یعنی بعد از 12/22 که 23 24 و 25 و پیش میره، اما تاریخ ها شما دیگه دیدن میتونن. خب باز هم کلیک ماوس میکنم دیت فیلترز و داریم بیتوین مشخص دو تاریخ نشته میکنم، دیگه پیست میکنم یک تاریخ و دیگه پیست میکنم دیگه تاریخ و با جای 22 فرض مثلا نشته میکنم 28 و بین 22 و 28 هر تاریخی که موجود بود با شما به و حال 22 تا 28 تاریخ آمد. خب باز هم دوستانم کلیر کنم، کلیر و باز هم کلیک ماوس این قسمت و داریم tomorrow. اول today را سلکت کنم که تاریخ امروزی رو ببینید. today 1/9/2023 هر تاریخی که در سیستم شما ست کردین اینجا هست، اما تاریخ در روی سیستم شما در فیلتر شما هم خواهد بود که 1/9/2023 است. و حال باش میگم که تاریخ رو یک روز قبل از چی میشه، پس ایره ما yesterday را انتخاب میکنیم 1/8/2023 و اگر بگیم فردا که یک روز اضافه تر خواهد بود، tomorrow را سلکت میکنیم 1/10/2023. پس شما میتونین بین تاریخ امروز، فردا و روز قبلی خود بالا پایین برین. و حال next week ما داریم هفته قبلی. next week ما شامل داریم 1/15 تا 21. با خاطر اینکه که next week خوب سی بفهمین، اول بالای تاریخ ما کلیک ماوس میکنم، شما ببینید که ویک یا هفته از شنبه یک شنبه شروع میشه. و حال ببینید که این هفته ما از 8 الی 14 و هفته بعدی ما از 15 الی 21 و حال ببینید 15 الی 21 است. و اگه باش ببینید که this week، حالا ببینید که this week ما باید بیا از 8 الی 14. فرض مثلا شما یک تقسیم اوقات جور میکنید نزی هفته پس چطور جور میشه، پس این کار کردن میتونید دیت بین و this week سلکت کنید و ببینید که 8 الی 14 آمد.
و اگه هفته قبلیش هم میخوام ببینین باز هم دیگه کلیک ماوس کنین، هفته قبلیش 1 الی 7 خواهد بود و باز هم خیر از روی فیلترز ببینین ما میتونیم لاست ویک سلکت کنیم که 1 الی 7 خواهد بود. خب میریم سوی دیت فیلترز، دیگه داریم next month ماه بعدی، چون ماهی که قرار است که دی ماه هستیم ماه جنوری هست، 1 هست، اون next month فشار بدم ماه دوم شروع میشه تا ختم ماه دوم. و حال اینجا کلیک ماوس میکنم و برش گفتم میتونم که this month این ماه چی هست، این ماه جنوری هست و چیزی که در جنوری ماه هست مکمل ماه رو ما ذکر یا نشان بده. و اگر ماه قبلی که 2022 و 12 بود پس last month سلکت میکنم و ماه و سال قبلی به ما ذکر میشه اینجا. آپشن دیگری داریم اسمش از next quarter و this quarter. اول من میخوام که کوارتر مشخص بتون بگیم. کوارتر اصلا ربع ماه نمیته و ربع یعنی 3 ماه هست. مثلا ما 3 ماه اول کوارتر 1 میشه، ماه 3 ماه بعدی که 4 5 6 است ماه کوارتر 2 میشه و به این شکل 7 8 9 ماه دیگر کوارتر 3 میشه و بالاخره ختمش که 10 11 12 از کوارتر 4 میشه. بخاطر که بتونم خوب سی بفهمونم بتونم بریم سوی all periods و کوارتر 1 سلکت میکنم. حالا ببینید یک نشته است، ماه جنوری هست، فروری هست و مارچ هست و ببینید که سال 2024 هست اما ببینید که فقط ماه اول 2 3 است، از اون بالاتر نیست اینجا چیزه. حال برش میگم که this quarter. پس اینجا ما بیایم this quarter و من نشان میده که این ماه کدام ماه است. نال ببینید که اونجا 2024 بود. این دفعه چی است که 1 ماه اول، ماه 2، ماه 3 اما فقط 2023 است. ما کوارتر فقط از 2023 نیاز داشتیم پس this quarter سلکت کنیم. اینا اگر دی قسمت ما بگیریم که next quarter شما میفهمید که بعد از ماه 3 ماه مثلا ماه 4 5 و 6 پس next quarter چی میشه 4 5 و 6 و دیگه ماه نیست، درست است؟ پس 4 5 6 3 ماه تقسیم بندی میشه. خب میریم سوی در بخش last quarter میریم که 3 روبه سال قبلی هست اما ما زیاد نشان نکردیم بخاطر فقط تاریخ 12 رو براتون میارن اینجا. خب در دیت فیلترز دیگه داریم next year ماه سال بعدی هست، سال بعدی 2024 خواهد بود و this year خودتون میفهمین همین سال است، مکمل تاریخ همین سال تا آخر همین سال یعنی 365 روزش ما دیدن میتونین که ما دوست دارم که اسکرولش کنیم تا آخر. و خب و حال داریم last year سال قبلی 2022 بود پس چیزی که سال 2022 براتون لیست شود اینجا آمد و years to date یعنی به من بگو که امی سال تا امی تاریخه. پس با من نشان میده که ماه اول روز اول تا نور نشان داد، یعنی امکان داشت که فرض مثال ما در مارچ باشه، مارچ 15 و از 1 جنوری تا 15 مارچ نشان بده پس year to date ما سلکت میکنم. خب مشخصا ما شما میتونیم در اینجا کلیک ماوس کنیم all date period و انتخاب کنیم کوارتر 1 2 3 4 قسمی که بهتون گفتم یا ماهای مشخص سلکت میکنین انتخاب کردن میتونین ماه جنوری فروری مارچ و متوجه باشین که سال 2024 هم براتون میاد و این شما فیلتر هم کردن میتونین شما 2022 و بسیار غیر فعال کنین اوکی کنین و متوجه میشین که فقط از 1 سال براتون میاد. خب این مجموعه از دیت فیلتر ها را ما شما اینجا داشتیم و حال وقتش رسیده در کستم فیلتر کلیک ماوس کنیم و در کستم فیلتر ما میتونیم دو نوع فیلتر استفاده کنیم. فرض مثال در اینجا میگیم که ایکوالز تو یک تاریخ دیگه نشون میکنیم پیشش میکنیم و یا میتونیم یک تاریخ دیگه را نشون کنیم. پس در اینجا ما میتونیم بگیریم ایکوالز تو دو تاریخ ما دیگه نیاز دارم و 12/22 و 12/23 پس دو کندیشن یا دو حالت نشون کردن میتونن چیزی که در کستم فیلتر بسیار آسان میشه و بدون این آپشن نمیتونستیم این کار کنیم. خب و حال مطابقی کستم فیلتر که چگونه فرمول استفاده کردن میتونیم آیا فرمول داریم با فیلتر بل یا فیلتر از خود فرمول داره و ادوانس فیلتر هم داریم که انشالله خیلی خیلی کیف خواهد کنیم وقتی که ما در دیتا رسیدیم و در پیوت تیبل انشالله باز هم فیلتر خواهد کنیم.